همین اول کار بگو با این لباسا خوش‌تیپ‌تر شدم یا نه. تو کامنت ها برام بنویس. گفتم تیپمو عوض کنم شاید یکم سابام بیشتر شه. خب بریم سر موضوع امروز. موبایل ها این روزا خیلی پیشرفت کردن. دوربیناشون خیلی توپ شده. 48 مگاپیکسل، 108 مگاپیکسل، عکسای خیلی خوبی هم میگیرن. فیلم برداری ها رو که دیگه نگو. فول HD، 4K، 8K. اما حالا میتونیم بگیم دوربین 108 مگاپیکسلی موبایل از دوربین عکاسی 18 مگاپیکسلی بهتره؟ لایک و سابسکرایب و زنگوله رو بزن تا بریم ببینیم جواب چیه. واستا کامنت هم یادت نره. مرسی. حالا بزن بریم. آریا هستم از کانال ویزدم. امروز میخوایم تا جایی که حوصلت سر نره درباره دوربین موبایل و چیزایی که توشه حرف بزنیم. اول از همه پیکسل. اگه روی یه عکس زوم کنی این مربع ها رو میبینی. اینا اسمشون پیکسله. حالا اگه یه مربع بزرگتر داشته باشی که 1000 تا از این مربع کوچولوها تو طولش باشه، 1000 تا هم تو عرضش، در مجموع 1,000,000 نقطه تو این مربع هست. به این میگن 1 مگاپیکسل. یعنی دوربینی که 108 مگاپیکسله تو عکساش 108 میلیون از این نقطه ها داره. حالا تو دلت میگی پس اگه هرچی از این پیکسلات تو دوربین بیشتر باشه پس اون دوربین بهتره. باید بگم لزوما نه. چطور؟ راز کیفیت دوربین به اندازه سنسورشه. یعنی هرچی سنسور بزرگتر باشه نور بیشتری بهش میرسه. تازه اندازه نقاط حساس به نور توش هم بزرگتر میشه. اینجوری نور که پدیده فیزیکیه بیشتر و بهتر رو سنسور میتابه. به این سوال دقت کن. از یه پنجره بزرگ و سرتاسری بیشتر نور میاد تو خونه یا از یه پنجره کوچولو، مثلا پنجره حموم؟ معلومه که از پنجره بزرگتر. دقیقاً واسه همینه که معمولاً کیفیت دوربینای عکاسی بهتر از موبایلن، چون هم سنسورشون بزرگتره هم لنزشون. اینجا میتونی اندازه سنسور موبایل و سنسور دوربین رو با هم مقایسه کنی، مثل همون پنجره بزرگ و پنجره حموم. حالا از کجا بفهمیم که کدوم دوربین سنسورش بزرگتره؟ از بیرون که نگاه میکنی هرچی لنز اون دوربین بزرگتر باشه پس سنسورش بزرگتره. اگه دقت کنی تو موبایل جدید اندازه لنزا بزرگتر شده که نور بیشتری توش بره. این یعنی سنسورشون بزرگتر شده. خب حالا میشه پس یه روزی دوربین موبایل به پای دوربین عکاسی برسه؟ در حالت عادی نه. چون اگه اندازه سنسور موبایل بزرگتر بشه پس باید اندازه لنز هم بزرگتر بشه. فکرشو بکن که یه لنز بزرگ رو موبایلته. از اون طرف با بزرگ شدن اینا باید فاصله لنز از سنسور هم بیشتر بشه. مثل دوربین عکاسی. یعنی قطر موبایلت باید اندازه دوربین عکاسی بشه. چه خنده‌داری بشه این. وزنش هم جالب میشه. اگه دقت کنی میبینی که تو موبایل‌های جدید دوربیناشون از قاب پشتی زده بیرون. این به خاطر همون چیزاییه که گفتم. حالا پس چیکار میشه کرد؟ شرکت سونی که تقریبا بدون استثنا دوربین و سنسور تمام گوشی‌های پرچمدار رو میسازه، خیلی روی این موضوع کار میکنه. توی اون سنسور کوچولوها نقاط حساس به نور یا همون پیکسلا رو بیشتر و کوچیک‌تر میکنه که این باعث میشه مقدار نور رسیده به هر نقطه کمتر و کمتر بشه. در صورتی که توی سنسورهای بزرگتر دوربینای عکاسیش پیکسلای بزرگتر رو با کیفیت تری میذاره. حالا میتونی ببینی که لزوماً مگاپیکسل بیشتر نشانه دوربین بهتر نیست. تازه بیشتر این موبایل‌ها خروجی عکسشون همون 12 مگاپیکسله. حالا پس یه سوال پیش میاد. چطور پس بعضی از موبایل‌ها عکسای خیلی خوبی میگیرن؟ اینجا برمیگرده به کلک‌هایی که موبایل‌ها تو نرم افزار دوربینشون میزنن. بیشتر کیفیت این عکس‌ها نرم افزاریه. مثل اینه که شما یه عکس رو با نرم افزار دستکاری کنی. مثلا آیفون واسه گرمی عکس‌ها همیشه یه زردی کوچولو تو عکساش میریزه. یا سونی و سامسونگ تو رنگا اغراق میکنن. مثلا قرمزشون خیلی قرمزتره. الان فکر کنم میدونی که باید به کیفیت عکس‌ها بیشتر دقت کنی تا مگاپیکسل. در ضمن یادت باشه اگه دوتا عکس رو از دوتا موبایل مختلف میخوای مقایسه کنی، بریزشون روی لپتاپ و تو شرایط مساوی مقایسه کن. چون تو مانیتور خود موبایل نمیتونی درست قضاوت کنی. میدونستی خود عکاسا و فیلمبردارای حرفه‌ای برای خرید دوربین یا موبایلشون همین کارو میکنن؟ هیچ وقت از روی تبلیغات و مگاپیکسل دوربین نمیخرن. اول عکس‌ها و فیلم‌ها رو حسابی با هم مقایسه میکنن، بعد هر کدوم که بهتر بود اونو میخرن. یه چیز دیگه هم بگم، این پیکسلایی که گفتم تو تلویزیون و نمایشگر موبایل هم هست. توی نمایشگرها پیکسل‌ها شامل 3 رنگ قرمز و سبز و آبیه که با ترکیب رنگ اینا رنگای دیگر رو درست میکنن.
شاید دیده باشی تو بعضی از تلویزیون‌ها که نقطه‌های سیاه شده داره. به اینا میگن پیکسلش سوخته. یعنی بعضی از این پیکسل‌ها دیگه روشن نمیشه. خب مرسی برای اینکه وقت گذاشتی و کانال منو دیدی. مرسی که لایک و سابسکرایب میکنی. بازم مرسی برای کامنتات.